ساعت شنی زمان ذرات خود را فرو می ریزد. این گونه مرکب تکامل گام به گام تازیانه خورده به جلو رانده می شود. مرکبی که از میان کوره راه ها گذشته، ره سنگلاخ های جاده هستی را پیموده، در هر تنگه و وادی خود را در برابر دیوارهای صخره‌ای عبور ناپذیر دیده، اما با شگفتی صخره ها را به سخره گرفته، از میانشان ره گشوده، رو به افقی بالاتر خیز برداشته است. تبیین جهان، قسمت 11، مختصری درباره تاریخچه تکامل. حالا اجازه بدیم با این داستانی که گفتیم، داستان کوتاه، به داستان گفتن خاتمه بدیم و تاریخچه تکامل رو به مدد علم یقینی، نه اینکه مثلا اون فیثاغورسی چی گفت یا ارسطو چه چیز رو گفت که نادرست بود، بلکه به مدد علم یقینی که تا بال بهش اتکا داریم، یعنی به زبان واقعیت محض مختصراً بیان بکنیم. روشن بسیاری چیزها رو نمیدانیم، ولی به هر حال به اتکای همین دانسته‌های فعلیمون، دانستنی‌های بشر رو میگم، هرچند کلی و مختصر، میتونیم برای مسیر بعدی راه باز بکنیم. تاریخچه تکامل. بذارین مثلا از همین جایی که نشستیم شروع بکنیم. همه محیط سالن رو میبینیم و افراد رو که نشستن. امروز در ساعت و روز مشخص، سال مشخص. 100 سال پیش اینجا چه خبر بود؟ کجا بود؟ زمان ناصرالدین شاه بود، زمین بیابانی بود یا لمیزرعی بود در حاشیه تهران کوچک اون روز. چه بسا جاده‌هایی ازش میگذشت، ولی به هر حال این ترتیبی که الان اینجا نشستیم نبود. اگر 100 سال رو تبدیل بکنیم به 1000 یا هزارها، شکی نیست که اصلا دیگه خبری از تهران نیست در اینجا. چه بسا آبادی‌های خیلی کوچیکی دور یا نزدیک وجود داشته باشند. وقتی که صحبت از میلیون شهر، یعنی مثلا 1 میلیون سال پیش، صحبتی از انسان دیگه نیست تو این دنیا. انسانی با ریخت و هیکل ما، درست مثل امروز ما. اگر به 50 میلیون و 100 میلیون و 500 میلیون بکشه، اینجا اصلا حیاتی وجود نداره. میشه تصورش رو کرد که اینجا چه خبر بوده؟ همین جایی که ما نشستیم. باز هم بریم عقب‌تر، صحبت میلیارد بکنیم. اینجایی که نشستیم کجاست؟ وقتی صحبت صدها میلیون و میلیارد و اینها بکنیم، عمق دریایی یا قله آتشفشانی یا کمرکش کوهی، همه اینها ممکنه. برگردیم
باز هم بیشتر. قبل از حدود 4 یا 5 میلیارد پیش همه ذراتی که بدن ما رو ساختن هممون با هم جزئی از خورشیدیم. برگردیم 10 میلیارد سال قبل هیچ چیزی نیست، یک ابر رقیق تنک با ذرات بسیار پراکنده. نه ماهی هست، نه خورشیدی و نه روزی و نه روز جمعی و نه این محل. این واقعیت محض. و جهان ما بر طبق آخرین تحقیقات علمی 10 میلیارد سال تقریبا عمرش هست. جهان که میشناسیم. در اینکه این جهان چطوری ایجاد شد تئوری و بحث خیلی زیاده. درباره چگونگی پیدایش هستی و جهان دانشمندان بر روی میز دانش بشر انگاره‌های متفاوتی گذاشتند. به یمن پیشرفت دانش و آزمایش‌های دقیق علمی، انگاره مورد قبول تئوری انبساط و گسترش گیتی یا نگری تخم کیهانی نام دارد. این انگاره در سال 1930 میلادی 1309 خورشیدی ارائه شد و بر پایه مجموعه‌ای از مشاهدات و اصول ریاضی و با بهره‌گیری از نسبیت عمومی انیشتین پایه‌گذاری شد. نگره تخم کیهانی پیدایی جهان را در حدود 13 میلیارد و 700 میلیون سال پیش برآورد می‌کند. در زمانی که تنها ماده موجود یک هسته اتم یا جرمی کمتر از آن در فضا و زمان صفر بوده است. ذره‌ای که انرژی بسیار زیادی در آن متکاثف بوده بر اثر گرانش شدید ناشی از فشردگی ناگاه انفجاری مهیب آنگونه که حتی تصورش در ذهن انسان گنجانده نمی شود رخ می دهد. در پی انفجار مهیب نخستین دگرگونی های شدید رخ داده که حاصل آن پیدایی ماده و ذرات گوناگون است. از طرفی از همان لحظه انفجار بزرگ جهان با سرعتی شگفت رو به انبساط و گسترش می نهد، گسترشی که تا به امروز ادامه دارد. در سال 1930 پس از اینکه ادوین هابل دانشمند آمریکایی ثابت کرد کهکشان‌ها با سرعتی برابر با 10,000 کیلومتر بر ثانیه از یکدیگر دور می‌شوند، مهر تأییدی بر گسترش گیتی نهاده شد. اگر تصویر پیدایی و گسترش جهان را رو به گذشته بازسازی کنیم، می‌بینیم که هرچه به گذشته می‌رویم، کهکشان‌ها به یکدیگر نزدیکتر شده و جهان متراکمتر، داغتر و نورانیتر می‌گردد. سرانجام به لحظه‌ای می‌رسیم که دما و تراکم بسیار بسیار بزرگ شده، قانونمندی‌ها حد می‌شکنند. انفجار نخستین. پس از آن انفجار و آغاز گسترش جهان در فرایندهای بعدی تمامی کهکشان‌ها، ستارگان و سیارات خود را بر دیواره شگفت هستی خلق می‌کنند. پس همه ما فراورده های انفجار بزرگی هستیم.
بر اساس این فرضیه که معروف به فرضیه تخم کیهانی، ما به صورت به اصطلاح جنینی جهان ما وجود داشته که بعداً با اون انفجاری که گفتم رو به گسترش. ستاره شناسان یا اخترشناسان دیگری هستن، فرضیات دیگری دارن، میگن این غلطه، به خصوص که این تئوری اگر درست باشه مضمونش اینه که نقطه شروعی هست، آغازی هست. یعنی تعبیر فلسفیش این خواهد بود که پس نقطه شروعی داریم که با بی آغاز و بی پایان بودن نمیخونه. بعضیا این رو رد میکنن، معتقدن که گیتی دائما جهان در حال انقباض و انبساطه، مثل قلب که میزنه، یک دوره گسترش، یک دوره جمع شدن، انقباض و انبساط. حالا ما الان مثلا فرض کنیم در یک فاز انبساطی هستیم. صحبت کردن در مورد درجه قطعیت حتی تئوری اول رو بگذاریم کنار، لزومی بهش ما در روش خودمون نداریم. مسئله برای ما از جاهای دیگری خیلی واضح‌تر هست. فقط بذاریم اشاره کنم به این آیه 30 سوره انبیاء، ان السماوات والارض کانتا رتقا ففتقناهما. بازم نمیخوام بگم چون قرآن گفته درسته ها، این آیه هم هست که چون قرار شد که ما اول بی‌طرف باشیم. آسمان ها و زمین اول بسته بودند، بعد بازشون کردیم. یا آیه 47 سوره زاریات، و السماء بنیناها بعید و انا لموسعون. آسمان ها رو با نیرویی، کدام نیرو؟ اخترشناسا باید جواب بدن. و بعد گسترشش دادیم. یا در این خطبه اول نهج البلاغه چیزایی هست که با آدم نمیدونی اینا چطوری حضرت علی نوشته. بازم بدون که بخوایم طرفداری بکنیم در این موضوع بحث، چند سطرش رو براتون بخونم، خودش خیلی جالبه. انشأ سبحانه فتق الاجواء. پس خدا شروع کرد به شکافتن جوهای لایتناهی. و شق الارجاء، اطرافشو باز کرد. و سکائک الهوا، و دور فضا. فاجری فیها ماء متلاطما تیاره. پس در آن آبی، البته صحبت آبی نیست، میدونیم که نامگذاریه، که گویا بحثی از یک به اصطلاح انفجاری که گفتیم، اون موج اون ابرها که پخش میشد که هر موج صدها از این کهکشان ما رو داشت، چون تا حالا ما 500 میلیونش رو خود بشر شماره کرده، میبرد. موج بسیار متلاطم میرفت میآمد، رو هم فرو میغلطید، بالا میرفت پایین میآمد، میچرخید، مثل اینکه زایندگی در کاره، چیزی قراره بیاد. از بسیار جهات روی هم میغلطید، میرفت و میآمد. متراکما زخاره. متراکم اون احتمالاً باید ذخایرش باشه. حمله علی متن الریح العاصف. اون آب یا اون آبگونه، اون موج یا موجگونه بر پشت یک طوفان سوار بود. و زعزع قاصفه، با صدای بس مهیب و بلند. این هم نظری است در مورد ابتدای آفرینش، اگر ابتدایی باشه. به هر حال اونجایی که ما شروع میکنیم به بحث ازش. گفتیم که نمیخوایم وارد تئوری های مختلف بشیم، فقط از قبل دونستن و اطلاع گفتم. ولی یک چیز دیگه به دستش آوردیم که از اونجا شروع میکنیم. یک ابر رقیق از هیدروژن که سنگ بناست
که به هر حال ما از اونجا باید شروع بکنیم شناخت جهان. ابری که سرچشمه همه زایندگی هاست، ماده‌ای بیشکل و گسترده در همه جا که ما از ساده ترین شکلش شروع میکنیم که هیدروژن. چه تلاطماتی درش هست، چه گرداب‌هایی. گویا چنان که خواهیم دید خبر از زایندگی‌های بس بزرگ است. شکوفایی بعد از شکوفایی، بالندگی بعد از بالندگی. همه چیز که الان شاهدش هستیم ابتدا از اونجا آمد. در آن نخستین لحظه، آنجا که هستی نخستین ذره ساعت شنی خود را فرو ریخت، آنجا که واژه‌های زمان و مکان معنای وجودی پیدا کرد، همه چیز آغاز شد. جهان حریره‌ای بود از ذراتی بسیار ساده. ابر رقیقی از نخستین عنصر سنگ بنای هستی هیدروژن، ابری که سرچشمه تمامی زایندگی هاست. انفجار نخستین همه چیز را به تلاطم و غلیان درآورد. گرداب‌های بزرگ، تو گویی خبری از زایندگی‌های بسا شگفت در راه است. نوید شکوفایی پس از شکوفایی، بالندگی پس از بالندگی. همه چیز از افتادن آن نخستین ذره ساعت شنی هستی آغاز گردید. گفتیم که ما از اون ابر اولیه آغاز میکنیم، اون سیال بیشکل، پراکنده، رقیق و بالا بلند. چرا که زمینه است برای همه آغازهای بعدی. بارزترین خصوصیت این توده گازی شکل ممیزه حرکت و خروش و طغیانش هست. بهتره بگید انقلاب. گویا مدلی است برای انقلاب‌های بعدی، همانند توده انقلابی خروشانی که در هیچ لحظه آرام ندارند. این ابر هم در هیچ کجاش از آرامش خبری نیست. یا بگیم که ما از روزی شروع می‌کنیم به مطالعه‌اش که از آرامش خبری نیست. اگر بشه گفت لایه‌های زیر بالا میاند، بالایه‌ها به زیر میرند و خلاصه سراسرش خروش و طغیان هست. همه طرح‌های بعدی در اینجا هست که یک به یک جوانه میزنند، شکوفه میکنند و سرانجام به ثمر می‌نشینند. شاید اگر ناظر ناآگاهی در اونجا حضور می داشت به این فکر می افتاد که این همه شور و غوغا برای چی هست. ولی امروز ما می دونیم که اونها بی خود نبود. انقلابی مستمر و طولانی
که تا همین امروز هم ادامه داره. به هر حال ذرات ابر هیدروژنی تدریجاً در این کشاکش به هم نزدیک شدند. به علت وجود نیروی خاص که هنوز برش اطلاع نداریم به یکدیگر جذب شدند. ابر متراکم شد. تحت تاثیر فعل و انفعالات درونی حجمش کم و زیاد می شد. در روزهای اول اونقدر پراکنده بود که بدون مبالغه ذراتی که حتی در یک آه گفتن ما وجود داره فضایی رو بیش از سراسر کره زمین یا حتی منظوممون اشغال کرده بود. ولی طی میلیون‌ها یا میلیاردها سال بعد برگشت. اکنون طی این بالا و پایین رفتنها، این تراکم و انفجار، ابر اولیه پاره پاره شد. نیروی گرانش ماده از هم جدا افتاده را منسجم کرد. الکترون‌ها اسیر هسته خود شدند و شرایط برای آفرینش ساختارهای بزرگ آماده گردید. حال ماده می توانست به صورت توده متراکم کهکشانی جلوه نماید. ابتدا نقاط انبوه‌تر جرم کهکشان‌ها را پدید آوردند. آنگاه این توده مواد پیرامون خود را به سوی خود کشید و بزرگ و بزرگتر شد. سرانجام این فرایند پدید آمدن کهکشان‌های بزرگ و درخشنده شد. اکنون جهان دیگر شکل حریره‌ای ابتدایی را نداشت. حال فضای گستره کم تراکمی در دل خود انبوه چراغ‌های درخشنده‌ای دارد که همان کهکشان‌ها هستند. هر کهکشان خود نیز دنیایی است، دنیایی که در آن پدیده‌های نو گام بر هستی دگرگون شونده می‌گذارند. آنجا که نیروی گرانش مواد سرگردان را متمرکز کرده نطفه خلق ستارگان را بنا می‌گذارد. ستارگانی که در لحظه ای زیبا آغاز به درخشیدن می‌کنند. راستی چه داستان شگفتی، از اول تا همین امروز یکی پس از دیگری تماما شگفتی است. قطعات کوچک ابر هیدروژنی با سرعت بسیار در فضا منقبض شدند. بعد از مدتی گازهایی که توی این قطعات منقبض بود شروع به سوختن کرد تحت فشار زیاد. ولی از اون نوع سوختن ها نبود که چیزی از بین بره، چیز جدیدی ایجاد شد. از سوختن مداوم هیدروژن هلیوم به دنیا آمد. به همین ترتیب وقتی درجات حرارت ستاره ها زیاد می شد و به مرحله سرخی می رسیدند، یکی پس از دیگری عناصر دیگه متولد شدند. کربن، آهن، که خود اینها بعداً در ترکیبات و ایجاد ستاره‌های بعدی نقش داشتند و مؤثر بودند. فعل انفعالات هسته‌ای باز هم ادامه داره. از عناصر سبک به سمت عناصر سنگین میریم. عناصری نظیر طلا و سرب خلق شدند. در آخرین مرحله عمر این ستاره ها نسل دوم مواد
یا عناصر فوق‌العاده سنگین، یعنی مواد عناصر رادیواکتیو، اونها هم ایجاد شدند. از همین نسل بود که بعداً در ساختن خورشید ما هم از موادش استفاده شد. هنگامی که داستان شگفت هستی را نزدیک به 5 میلیارد سال به گذشته برگردانیم، در گوشه‌ای کهکشانی در حال گردش بود. کهکشان راه شیری. در نقطه‌ای از این کهکشان غبارهایی حاوی اتم‌های مختلف در فضای بین ستارگان سرگردان بودند. این عناصر پس از سرد شدن در هم آمیختند. در این مرحله این قسمت از کهکشان سرد و تاریک است. در آن سرمای شدید گازها مایع و مایعات جامد شدند، روندی که بستر خلق بلورها را آماده کرد. حال اتمها در قالب بلورها بیشکلی خود را از دست داده به صورت منظم کنار یکدیگر قرار گرفتند. بلور شکل نوینی از حرکت ماده است که تکامل در آن مرحله آن را پدیدار ساخت. از طرفی نیروی گرانش آرام آرام عناصر بین ستاره‌ای را به سوی هم کشاند و آنها را واداشت تا در خود فرو ریزند. یک دگرگونی بزرگ که از دل آن ستاره‌ای متولد گردید. خورشید زیر فشار خود گرم و منقبض گشت. در چنین شرایطی اتم‌های هیدروژن با یکدیگر همجوشی کردند و هلیوم ساخته شد. این فرایند انرژی هسته‌ای زیادی را در فضا آزاد نمود. بدین سان خورشید درخشیدن آغاز کرد. در پی خورشید سیاره‌های گردان به دور آن پدید آمدند. یکی از آنها زمین بود. سیاره‌ای که در ابتدا به شکل امروز خود متین، آرام و آبی نبود، بلکه سیاره‌ای گدازان بود که پیرامون خورشید میچرخید. در چنین وضعیتی زمین به علت گرمای خورشید و حرارت 4000 درجه مرکزش سخت آشفته و مضاعف بود. طی چنین تحولی عناصر سنگین در پایین، لایه‌های سنگین‌تر در پایین حول مرکز زمین قرار گرفتند و همینطور لایه‌ها و پوسته‌های زمین تشکیل شد تا این قشر بالایی که الان ما روش نشستیم این دیگه کاملا سرد و جامد گردید. در اثر همین فعل و انفعالات ابر انبوهی فوق‌العاده متراکم و فوق‌العاده زیاد که حاصل ترکیب هیدروژن و اکسیژن بود، همون چیزی که امروز ما بهش بخار آب میگیم، دور زمین رو فرا گرفت و بعد وقتی پوست سرد شد، فضا سرد شد، باریدن گرفت. چه باریدنی! میلیون ها سال پشت سر هم بارید و بارید و بارید. به این ترتیب گودال ها پر شد، دریاها و اقیانوس ها شکل گرفتند. از طرف این دریاها انواع و اقسام مواد معدنی رو با خودشون داشتند. بهترین محل برای تغییر و تحولات جدید. تابش خورشید عامل رعد و برق ترکیبات عالی رو میسر کرد. دنیای جدید از دنیای معدنی به دنیای عالی قدم گذاشت. بعدها طی سالیان دراز نه به قدر عمر ما
با اعداد 100 میلیون و صدها میلیون. مولکول‌هایی پیدا شدند، البته فوق‌العاده ساده بودند، به دور خودشون قشاع فوق‌العاده نازکی داشتند، مثل یک صافی فقط عمل می‌کرد. مواد لازم واردش می‌شدند و اضافاتی هم دفع می‌شدند. حیات، دنیای جدید. تا به حال از دنیای حیاتی خبری نبود و هیچ کس هم نمیتونست اگر بر اون اولیه نظارت میکرد حدس بزنه که به اینجا منجر خواهد شد. زندگی. یک مرحله بعد از اون مولکولی که صحبتشو میکردیم، یک قشاع ژنی دیگه بهش اضافه شد که مخصوص بود به این که ژن‌های نظیر خودش رو تولید بکنه، تولید مثل میکرد. به این ترتیب ارگانیسم، اولین ارگانیسم، سلول زنده در جریان تطور این دنیایی که می‌بینیم ایجاد شد. در این زمان حدود 4 الی 4.5 میلیارد سال از تشکیل منظومه شمسی گذشته بود. یعنی به نسبت امروز ما خیلی نزدیکه، حدود 500 میلیون سال پیش. آغاز حرکت بیولوژیک، آغاز حیات. نردبان تکامل هستی را پیاپی بر پله‌های بالاتر و شگفت‌انگیزتری می‌رساند. 450 میلیون سال پیش در یک جهش و دگرگونی حرکت بیولوژیک آغاز گشت. آغاز زندگی. پس از چندی که زندگی این شگفتی نوظهور در جاده تکامل پیش رفت، به یک دوراهی رسید. 1. فتوسنتز. 2. تنفس. زندگی هر دو مسیر را برگزید. پایه فتوسنتز بر روی کلروفیل قرار داشت و تنفس بر روی هموگلوبین. از این نقطه راه مولکول‌های حیات یافته از یکدیگر جدا گشت. مولکول‌هایی که بر پایه فتوسنتز بودند در زیر اقیانوس‌ها و با استفاده از نور خورشید و تخمیر گاز کربونیک به طور مستقیم انرژیزا بودند. مولکول‌هایی که مسیر تنفس را پیمودند با دریافت مواد غنی و به دست آوردن اکسیژن انرژی تولید می‌کردند. از این نقطه دوراهی تکامل زیستی دو مسیری را پیمود که یکی به دنیای حیوانی و دیگری به دنیای گیاهی رسید. در گامی دیگر سلول‌ها در هم تنیده شده موجودات چند یاخته ای را پدید آوردند. سرآغاز شکلگیری ارگانیسم چند سلولی. حال سلول‌های گرد هم آمده تازیانه دیگری بر مرکب تکامل فرود آوردند. این تازیانه تقسیم کار است. سلول‌های گرد آمده به دور هم بر پایه محل قرار گرفتن خود هر کدام انجام کاری را بر عهده می‌گیرند. زمینه پیدایش کالبدی دارای سلول‌های متخصص. برای نمونه کالبد دارای پرزهای لرزنده‌ای شد که امکان حرکت را به آن میداد. برخی از کالبدها بر روی خود نقاط حساسی نسبت به نور به وجود آوردند. در این میان برخی سلول‌ها وظیفه رساندن اطلاعات میان اجزای مختلف کالبد را بر عهده گرفتند. سلول‌هایی که در مسیر تکامل تبدیل به سلول‌های عصبی گشتند، اما آنها گام را فراتر گذاشته
پس از میلیون ها سال که در هم تنیده شدند، در اوج تکامل خود پدیده‌ای به وجود آوردند که جهان و هستی را دگرگون کرد، همون که در دل خود آگاهی را نهفته داشت. مغز. نقاش چیره دست تکامل خستگی نمی شناخت، پیاپی رنگ ها را در هم می آمیخت و بر بوم هستی جلوه های شگفت و متکامل تر می کشید. طی میلیون ها سال جانداران پرسلولی صاحب مهره شدند، انقلابی در تکامل زیستی. پس از این جهش 450 میلیون سال پیش دریاها میزبان جانورانی نو ظهور گشت. ماهی‌ها. در پی ماهی‌ها ذوحیاتین گام بر سیاره آبی گذاشتند. ملاحظه می‌کنید کارگاه تکامل بدون یک لحظه استراحت مشغول. آیا فشاری در عقب هست؟ آیا شور و شوقی در کاره که هر دم محصول جدیدی عرضه می‌کنه؟ بعد ذوحیاتین واسط بودند بین دریا و خشکی، زندگی رو از دریا به خشکی منتقل کردند و اونجا اسلافشون خزنده ها بودند. بعد نوبت پرنده ها رسید. بالاخره در یکی از قله های پیشرفت نوبت پستانداران و موجودات جدیدی که گربه مانند بودند، چیزهایی که امروز بهشون میگیم ماقبل میمون ها، در شاخه های متعدد و متنوع به سرعت رشد کردند. یکی از این شاخه ها به گوریل و شامپانزه و اینها ختم شد، یکی هم به جانوران شبیه به میمون های آدم نما تلاشی برای اینکه از 4 دست و پا راه رفتن، راست قامت بشن. داستان بسیار پیچیده است، بسیاری از نقاطش هم هنوز تاریک و مبهمند، اما این مسلمه که مسیر همین مسیره. هشت میلیون سال پیش انسانها در آفریقای شرقی توانستند روی 2 پا بایستند. انقلابی در تکامل زیست شناسی. ایستادن، دگرگونی در لگن خاصره، کوتاه شدن بالاتنه، تأخیر در دنده ها و چگونگی قرار گرفتن سر بر روی ستون فقرات را در پی داشت. انسان پی برد که با پرتاب سنگ و چوب می تواند حیوانات را از پای درآورد. انسان شکار خود را تقسیم می کرد. یک علامتی از آغاز دورانی جدید، دوران نخستین تقسیم کار و زندگی اجتماعی. جهانی نوین پدیدار می گردد. انسان، جهان انسانی آغاز میشه. انسان اجتماعی پا به عرصه وجود گذاشت. چه کسی فکر میکرد که اون ابر اولیه آبستن چه حوادثی است؟ در همین حال به موازات پیدایش جانوران، گیاهان نیز در خشکی، در دریا، در هر جایی توسعه لازم رو پیدا کرده بودند. شگفتی بعد از شگفتی. یکی آخر یعنی انسان از همه اونهای دیگه شگفت‌انگیزتر بود و هنوز هم هست. چه کسی میتونه از مطالعه این داستان با همه شکوه و عظمتش احساس خشوع نکنه؟ در این جای بحث هنوز
نپرسیم خشوع نسبت به چیه، ولی به هر حال احساسی است که هر آدم بیداردلی در درون خودش احساس میکنه. از این پس ما با حرکت اجتماعی و حرکت فکری مواجهیم. بعد از انسان حیات حیوانی روش حیات جدیدی برقرار میشه. زندگی انسان ابتدا خیلی اولیه و ساده بود، اونقدر ساده که کمتر تفاوت‌های اجتماعی که امروز ما می‌بینیم اونجا قابل مشاهده بود. به قول قرآن کان الناس امة واحده، نه طبقه، نه استثمارگری، نه استثمار کننده‌ای. زندگی بدون طبقات لابد چه زندگی شیرینی بود، ولی این زندگی در مادون آگاهی بود. با هم کار میکردن، تولید میکردن و با هم میخوردن. اونقدر هنوز زندگی اولیه بود که چیزی برای استثمار کردن وجود نداشت. پس این مساوات مادون آگاهی بود. خیلی از این چیزهایی که ما فکر میکنیم در زندگی انسان از روز اول بوده اصلا نبود. دولت نه، ارتش نه، نیازی نبود. این موجودات جدید اجتماعی کار میکردن با هم. این درصد بهره‌وری کارها و تولیدشون رو بالا میبرد. ابزار جدیدی کشف می‌شدند و به هر حال زمان رسید که اضافه تولید ایجاد شد. قبل از این چیزی وجود نداشت که اضافه بیاد. از این بعد اضافه اومد. با پیشرفت ابزار موضوعی برای استثمار. وقتی استثمار موضوعیت پیدا کرد، احساسات خفته‌ای در درون انسان که تا به حال اجتماعاً محلی برای بروز نداشت، این محل رو پیدا کرد. فزون طلبی، به قول قرآن تکاسل یا استکبار. و به این ترتیب تاریخ استثمار آغاز شد، تاریخ طبقات. چقدر تنگ نظری است اگر فکر کنیم اون شگفتی ها، اون آغازها از اون ابر ابتدایی به خاطر این بوده است که عده‌ای بیان با عده دیگه جنگ و دعوا کنند و حاصل کار اونها رو تصاحب بکنند. چه کسی میتونه بگه که به خط پایان رسیدیم، دنیا همینه؟ کی دنیا اینطور بود و که اینطور خواهد بود؟ اولین صورتبندی طبقاتی شاید بتونیم مشخصاً اسمش رو نظام بردگی بگذاریم. ستونهای نظام بردهداری بر روی خرابه‌های کمون اولیه برپا گردید. در دستگاه بردهداری اقلیت بردهدار اکثریت برده‌های زیر دست را استثمار می‌کردند. ارتش کار. بردهدار مالک جان و حاصل کار برده بود. قطره‌های خون، ذره‌های جان و ثانیه‌های عمر بردگان بناهای عظیم و کاخهای بردهداران را بنا می‌کرد. اهرام ثلاثه با سنگ‌هایی ساخته می‌شد به وزن چند تن. سنگ‌های غول پیکری که از کیلومترها آن طرفتر توسط برده‌ها کشیده می‌شد. این اهرام تنها برای نشان دادن شکوه پوشالی طبقه استثمارگر بود.
باغ‌های معلق بابل با تمامی سرسبزی و تراوتش چیزی نبود جز زمینی بنا شده بر استخوان بردگان، زمینی که اکنون طبقه بردهدار از سبزی و تراوتش روح خود را پالایش می‌کرد. دستگاه بردهداری در خاور زودتر از باختر برپا شد، چرا که در مشرق زمین تمدن‌های نخستین زودتر برپا گشتند. بدین صورت حدود 3500 سال پیش از میلاد دستگاه بردهداری در بخش‌های مختلف خاورمیانه، شمال آفریقا، قفقاز و نواحی دیگر مشرق زمین برپا بود. بردهداری چند هزار سال به درازا کشید، سالیانی که رنگ خون بردگان در جای جای آن به چشم می‌خورد. استثمار عریان، جنایات بی‌پایان. در همین دوره هم بود که اکثر انبیا ظهور کردند. آدم‌های آزاده‌ای بودند با ادعای اینکه به رسالت آمدند. هرچه بودند این مطلب درشون مشترک بود که به خاطر برده‌ها و محرومین می‌جنگیدند و به حرفشون معتقد بودند. پیگیرترین مبارزات رو در زمانهایی داشتند که اون موقع از مصلحین و انقلابیون امروز خبری نبود. بحث درباره این دست آدم‌ها و حتی آثاری که در پیشرفت علوم و فنون از خودشون به جا گذاشتند رو فعلا به کنار می‌گذاریم. تدریجاً طی مبارزاتی که این برده‌ها با الهام از این انبیا یا مصلحین دیگر کردند، روی زمینه رشد وسایل تولید و ارتزاق، سیستم بردگی حاکمیت خودشو در بسیاری جماعات از دست داد. بردهدار به ارباب و برده به رعیت تبدیل شد. ارباب و رعیتی طبیعتاً اونقدر فشار نمی آورد به دهقان که در نظام قبلی به برده وارد می شد. کشتن رعیت به سادگی کشتن برده نبود. خیلی ساده می تونستن برده رو بکشن، اونقدر ساده که بزرگترین مغز متفکر دنیای قدیم که ارسطو باشه برده رو صریحاً به عنوان افزار جاندار می شناخت. خیلی هم طبیعی بود. اصلا این صحبت ها که همه انسان هم سفید و سیاه نداره و فلان اینا خیلی چیز عجیبی بود. از نظر ارسطو ابزارها دو نوع بودن، جاندار و بیجان. نوع جاندارش برده ها بودن. برها، رعیت ها، دهقان ها ضمناً بیشتر از برده هم درآمد داشتن. جزئی از محصول ممکن بود به خودشون برسه، ولی باز هم مبارزه ادامه داشت. صحنه جهان هیچ وقت خالی از انقلاب و مبارزه نبوده. به نظر میرسه که حالا که ما ایستادیم و گذشته رو میبینیم، اصلا قرار نبوده، اگه بتونیم این کلمات رو الان در اینجای بحثمون به کار ببریم، قرار نبوده که استثمار پایدار باشه. جنگ‌های بزرگ دهقانی سرانجام باز هم در زمینی از رشد حرف و ابزار در قسمتی از جهان منجر به این شد که نظام سرمایه‌داری و تولید صنعتی جانشین زمینداری بشه. از حدود سده 15 میلادی در برخی کشورهای اروپا کارگاه‌ها و کارخانه‌های کوچکی برپا شد. پیدایی این کارخانه‌ها به یمن پیشرفت فناوری بود، به ویژه کشف نیروی بخار و پیشرفت نسبی علم مکانیک. دستگاه‌ها و ماشین‌ها برخی از کارهایی که انسان با دست انجام می‌داد را با سرعت بیشتر و بازدهی بالاتر انجام می‌داد. اما نیرویی که کارخانه را می‌چرخاند
نیروی بازوی کارگر بود. در نظام سرمایه‌داری صاحب کارخانه و سرمایه‌دار برای به دست آوردن سود بیشتر در پی بالا بردن زمان کار کارگر، همچنین پایین آوردن حقوق آن بود. این گونه بهره‌کشی و استثمار در نظام جدید شکل گرفت. حال رعیت جای خود را به کارگر داده بود و ارباب به شکل سرمایه‌دار کارگر را استثمار می‌کرد. در نظام سرمایه‌داری کارگر دیگر وابسته به زمین نیست، بلکه به ماشین وابسته است و نیروی کار خود را می‌فروشد. اما ورود به دنیای جدید خود گامی به پیش بود. عرابه تکامل اجتماعی وارد جهانی نوین گردید. عصر جدیدی آغاز میشه، عصر رنج برآمد، جنبش های انقلابی اونها، یعنی جنبش هایی که نیروی اصلیش رو به قول قرآن مستضعفین تشکیل میدن، ولی سرمایه‌داری هم ضمناً داره رشد میکنه. وقتی بازار داخلیش رو اشباع کرد در هر کشوری، از طرفی تکنیک هم رشد میکرد، در داخل خود بازار داخلی هم نمیتونست همه تولید رو آب بکنه، به ناچار سرمایه مرزهای ملی رو شکست و راهی کشورهای دیگه شد. سرمایه‌داری جهانی به این وسیله از حالت ناحیه‌ای و منطقه‌ای و ملی خارج شد و یک پیوستگی جهانی پیدا کرد. البته تکامل همونطور که گفتیم هیچگاه از خروش باز نمی‌ایستاده و از پیش رفت و در هر مرحله ابزاری رو فراهم کرده که سد رو بزنه کنار و راه خودش رو به جلو باز بکنه. امروز هم همینطوره. خلق‌های تحت ستم اندام‌ها و وسایل رو به صورت ارگان‌های انقلابی، سازمان‌های انقلابی تقدیم می‌کنند، می‌پرورونند تا سد رو کنار بزنیم و جاده کمال رو باز کنیم. به این ترتیب که میشه حکم کرد بر اساس اونچه از گذشته در آوردیم و نه دیگه بر اساس ذهنیت محض که سرانجام قول رو به زانو در خواهیم آورد. خب این راه به کجا خواهد رفت؟ خواهیم رفت بدون تردید به سمت اجتماعی که در اون خبری از ستم، خبری از طبقات و خبری از استثمار نباشه. این خواست ما نیست، همون خواستی است که بر اساس اون خواست، اسمش رو هرچی میخوان بگذاریم، ابر اولیه میخروشید، جوانه میزد، شکوفه میکرد و به ثمر مینشست. ما امروز در پیچ و خم یکی از این قله ها هستیم. راستی قله نهایی چقدر شکوفمنده. دیگه اینجا صحبت از قله نهایی کردن یک صحبت ذهنی نیست. شاید نتونیم حتی حدش رو بزنیم، درست به دلیل اینکه در روز اول نمیتونستیم 10 میلیارد سال بعد رو پس بزنیم، ولی در یک چیز جای هیچ تردیدی نیست و اون پیروزی خود راه و کمال این خط هست. ملاحظه میکنیم هرگز به عقب باز نگشتیم تو این مدت. اگر هم عقب نشینی های گاه بوده، لحظه‌ای، مقطعی و نوسانی بوده، اون چه هست پیش رفته. این خوشبینی رو ما از ذهنیت خودمون در نیاوردیم، از واقعیت محض، از کشاکش که تا به حال یک لحظه هم فرو ننشسته بیرون آوردیم. این تاریخچه تکامله.
هر کس در آینده تردید داره نظری به گذشته بندازه که چه بودیم و چه شدیم، از کجا تا به کجا آمدیم. این آینده تابناک همون چیزی بود که اون انبیا، همون دست مردمی که صحبتش رو چند لحظه پیش کردیم، از ابتدا بشارت می‌دادن. چه بشارت بزرگی!